بحثی که پولس را انداخت دیگه جهانی شد. تمام. بله مسیحیت در اورشلیم نماند، اروپا رو گرفت، شامات رو گرفت، اومد آفریقا رو گرفت. امروز توی ژاپن هم ما مسیحی داریم، در هند مسیحی داریم، در خیلی از کشورها. میگه دیگه جهانی شد این مسئله. و با نماد خدای مجسم بر صلیب تمام امور پس، آشوب طلبانه و پنهان، تمام میراث کنش‌های هرج و مرج طلبانه را در این امپراتوری چون قدرتی عظیم گرد آورد. تقدس را یهودیان فراهم می آوردند، مسیحیت قالبی برای آن شد. یه قالب جدید برای همون اندیشه ها ادامه پیدا کرد. غریزه او در این باب چنان مطمئن بود که آن پولس میگه که آن تصوری را که ادیان نجسان با بهره‌گیری از دیگران مردم را مسحور خود می ساختند، با قهر ورزی بی ملاحظه با حقیقت آن نجات بخشنده اختراع خیش از زبان آنان جاری ساخت. و البته نه فقط از زبان، بلکه کاری کرد که حتی روحانی میترایی نیز میتوانست آن را دریابد. این همان لحظه سفر به دمشق بود. میدونید در سفر به دمشق چه شد دیگه؟ خود پولس یا شاول اسم اصلیش کسی بود که مسیحیای نوکیشو میکشت. یهودیا در وهله اول شروع کردن به کشتن، کشت و کشتار طرفداران حضرت مسیح. دیدن فایده نداره، با خون دادن نمیشه جریان حق رو نابود کرد، چون کلا جریان حق با خون دادن چی میشه؟ بارورتر میشه و ریشه بیشتر میدونه. گفتن یکی نفوذی میفرستیم پدرشو در بیاره. این اومد به دمشق. وقتی فهمیدن اومد به دمشق همه فرار کردن. اومد وسط میدون شهر وایساد، گفتش که آی من همون پلیسم که بابای همتون رو در میوردم، من همون شاولم. به قول بین را که داشتم میومدم اومده بودم اینجا پدرتون رو در برم. از فرماندهان کشتار بود، یعنی شخص نظامی بود. گفت بین راه که داشتم میومدم مسیح رو دیدم. حضرت مسیح بین زمین و آسمان بر من وارد شد و گفت خیلی نامردی، برای چی میکشین این مسیح رو؟ گفتم خب چیکار کنم؟ گفت برو کمکشون کن، بعد از من تو. به یک باره اینا دیدن بزرگترین مخالفشون شد چی؟ باریکالله خودی. در اسلام هم همین چیزی داشتیم ها. ابو سفیانی که مثلا یه نمونه بزرگترین مخالفه اسلام میاره و پسرش میشه خلیفه. جریان نفوذ. در عهد جدید ما یه سری نامه ها هم داریم، مثلا رساله پولس به فلانیا، به بهمانی. اینا رو هم مسیحی ها قبول دارن و وحی میدونن. میگن پولس زمانی که اینا رو مینوشته به چی بوده؟ به دستگاه وحیانی متصل بوده، فلذا اینم عین وحیه. یعنی بحث اینا دیگه اناجیل نیستا، اینا دیگه اناجیل نیست. یا نمیدانید که قدیسان دنیا را داوری خواهند. رساله اول پولس به قرنتیان 6:2 باب 6 آیه 2. ببین پولس چی میگه؟ میگه آیا نمیدانید که قدیسان دنیا را داوری خواهند کرد؟ قدیسان منظورش کیه؟ خودشون. پولس خودشو داره میگه. میگه آیا نمیدانید که قدیسان دنیا را داوری خواهند کرد و اگر دنیا از شما حکم بیابد آیا قابل مقدمات کمتر نیستند؟ متاسفانه این گفتار بس فراتر از سخنان دیوانه است. این فریبکار هراسانگیز این چنین به سخنان خود ادامه میدهد. آیا نمیدانید که فرشتگان را هم داوری خواهیم کرد تا چه رسد به امور روزگار؟ خودشو داره میگه پولس. میگه پیغمبرش که هیچ، او که خدا شد. حالا خودمون ما همه رو داوری میکنیم، فرشته ها رو ما داوری میکنیم. مگر خدا حکمت جهان را جهالت نگردانیده است؟ زیرا که چون حسب حکمت جهان از حکمت خود به معرفت خدا نرسید، خدا به این رضایت داد که با جهالت موعظه با ایمانان را نجات بخشد. این فاجعه است. این حرف از پولس گوش کنید بی‌شرمی رو به کجا میرسونه. زیرا ای برادران دعوت خود را ملاحظه کنید که بسیاری به حسب جسم حکیم نیستند و بسیاری توانایی ندارند و بسیاری شریف نیستند. گوش کنید اینجا شو. بلکه خدا جاهلترین های جهان را برگزید. پیغمبرا رو میگه ها. بلکه خدا جاهلترین های جهان را برگزید تا حکما را رسوا سازد و خدا ناتوانترین افراد عالم را برگزید تا توانایان را رسوا سازد. حقیران را خدا برگزید بلکه نیستی ها را یعنی حقیران را برگزیده، نیستی ها را برگزیده تا هستی ها را باطل گرداند، تا هیچ بشری در حضور او فخر نکند. ببین چه جوری زیرا به پیغمبرا رو زده. میگه این پیامبرا مگه منتخب خدا نیستن؟ مگه رسول نیستن؟ مگه نبی نیستن؟ میگه اینا رو که انتخاب کرده اینا از جاهلترین و پسترین و نیستی ان اصلا.
برای خدا بخواد کری بخونه بلد نیستی، مزخرف نگو. موسی رو از تو خونه فرعون بیرون میکشه. موسی رو از تو خونه فرعون بیرون میکشه. کری خوندن خدا اینجوریه. برای نهایت قدرت. بسیاری از موارد پیش اومده که یک فتنه شیطانی انجام میشه، نتیجهشو 3 نسل بعد، 4 نسل بعد، 10 نسل بعد میبینی بهتر انجام شد.